سلام دوستای خوبم، امیدوارم حالتون عالی باشه. من زهرا نیکنجام هستم، با دوره جامعه طراحی سایت وردپرسی در خدمتتونم. اول یه توضیح راجع به خودم بدم. من کارشناسی و مهندسی نرم افزار خوندم و از همون موقع با HTML و CSS و PHP، لاراول و حالا با زبان‌های دیگه طراحی سایت انجام میدادم و وردپرس هم در کنار اینها همیشه بوده و میتونم بگم که تجربه خیلی زیادی دارم توی وردپرس. از شما میخوام که توی این دوره حتما کاری که میگم رو انجام بدین. حتما بعد از این که آموزش رو دیدین هر جلسه برین همه اون کارا رو انجام بدین که یادتون نره، بتونیم دوره خوبی رو با هم دیگه داشته باشیم. حالا میخوام راجع به این بگم که این دوره چه تفاوتی داره با دوره های دیگه. حالا توی اینترنت زیاد دیدین، آموزش وردپرس زیاد هست. مزیتی که این دوره داره نسبت به دوره های دیگه چیه؟ یکی این که دوره هایی که خب هستن کم پیش میاد المنتور و ویژوال کامپوزر رو کامل توضیح بدن. معمولا یکیش رو توضیح میدن یا اگرم هر جفتش باشه کامل نیست. من توی این دوره المنتور و ویژوال کامپوزر رو کامل بهتون توضیح میدم که شما هر سایتی که خواستین با هر قالبی بتونین با این دوتا صفحه ساز سایتتون رو بسازید. دوم این که توی این دوره ما پروژه فروشگاهی داریم کاملا مشابه دیجیکالا. از ابتدا ما اون رو درست میکنیم و با هم پیش میریم و بعد از اون یک سایت خبری با هم میسازیم مشابه رسامدیا هست و این سایت خبری هم از ابتدا انجام میده و بعد از اون شما میتونید هر سایت خبری که خواستین بسازید. و اینکه آموزش ووکامرس به طور کامل به شما گفته میشه که توی ساخت فروشگاهتون مشکلی نداشته باشه. آیا بعد از اینکه این سایت آموزش ها رو دیدین فقط میتونین سایت مشابه همین آموزش هایی که بوده بسازین؟ نه، توی این آموزش چون که خیلی کامله شما میتونید هر سایت دیگه ای رو بسازید. چون من توی این آموزشم اینطوری نبوده که بیام بگم که فقط با این قالب اینجوریه یا حالتهای دیگه. شما با هر قالب دیگه ای باشه یا هر سایت دیگه باشه میتونید سایتتون رو بسازید. چون که وردپرس رو از اول بهتون یاد میدم، همه امکاناتش رو بهتون میگم، بعد وارد قالب میشیم، بعد وارد صفحه ساز میشیم. یعنی شما اول وردپرس رو کامل یاد میگیرین، صفحه ساز رو کامل یاد میگیرین. وقتی که این دوتا رو خب کامل یاد بگیرین هر سایت دیگه باشه میتونین بسازید. این آموزش مناسب چه کساییه؟ مثلا به چه دردی میخوره؟ یه کسایی که توی خونه میخوان کار بکنن، مثلا دوست نداره از خونه بره بیرون، یا اینکه دوست داره تو خونه باشه کلا، میتونین توی خونه طراحی سایت بکنید با وردپرس. بعدش میتونین تیم بزنین، با تیمتون توی منزل باز هم به صورت دورکاری با هم دیگه یه سایتی رو بسازید. یا خانم خونه‌دار هستن، وقت آزاد دارن و میخوان که توی این وقت آزادشون یه منبع درآمدی داشته باشه. مسلما این دوره به درد شما میخوره. یا دانشجو هستین و میخوان یه منبع درآمدی داشته باشین. برای دانشجوها این دوره فوق‌العاده است، چون که دانشجو هستین، جوونین و میتونین چیزای جدید یاد بگیرین. یا یه شغل دومی میخواین داشته باشین، کارمندین، میخواین وقتی که اومدین خونه یه شغل دومی داشته باشین انجام بدین. این دوره مناسب شماست و بهتون قول میدم که بعدها انقدر به طراحی سایت علاقه من میشین که طراحی سایت میشه شغل اول شما. یا برای کسب و کارتون احتیاج دارین که سایت داشته باشین. شما مثلا توی اینستاگرام فروشگاه دارین و میخواین که توی اینترنت هم فروشگاه اینترنتی داشته باشین و حالا دوست ندارین که بدین بیرون این سایت رو براتون بسازن، چون بعد از اینکه سایت بسازه احتیاج هستش که پشتیبانی بشه سایتتون. دوست دارین که پشتیبانی سایتتون رو خودتون انجام بدین، یا حتی ممکنه که سایت داشته باشین پشتیبانی سایتتون رو بلد نباشین.
میاین این دوره رو میگذرونین و خیلی راحت میتونین سایتتون دیگه خودتون کنترلش کنید. بعد از این دوره شما حتی اگر طراحی سایت هم نکنین میتونین پشتیبان سایت های دیگر هم بشین. بریم مثلا یه سایت فروشگاهی پشتیبانش بشین، سایت خبری پشتیبانش بشین. اما حالا بعد از اینکه فهمیدیم به چه درد میخوره، بریم که ببینیم چه چیزایی قراره یاد بگیریم تو این دوره. فصل اول آشنایی با هاست و دامنه است. هاست چیه؟ دامنه چیه؟ اصلا اینترنت چیه؟ بعدش میریم دامنه رو روی هاست تنظیم میکنیم و توی هاست ما 2 محیط داریم، یکی دایرکت ادمینه، یکی سی پنله. با یکی از اینا قراره کار کنیم. من جفتش رو بهتون میگم چجوریه. بعدش یاد میگیریم که چجور دیتابیس بسازیم، چجور یوزر بسازیم و بعد از این وردپرس رو دانلود میکنیم و روی هاستمون نصبش میکنیم. بعد از اینکه وردپرس نصب شد، پنل وردپرس رو بهتون یاد میدم. قسمت‌های اصلی که توی وردپرس هست رو یاد میگیرین و با هم یک پست و یک نوشته میسازیم. بعد از اینها وارد قالب و افزونه میشیم. قالب‌های مختلف بهتون معرفی میکنم، افزونه‌های مختلف، این که از چه سایت‌هایی میتونین قالب بخرین، افزونه بخرین. بعد قالب و افزونه رو با هم دیگه نصب میکنیم و افزونه‌هایی که احتیاج داریم برای شروع کارمون رو هم نصب میکنیم. بعدش طراحی هدر و فوتر داریم. توی قالب‌ها، همه قالب‌ها اکثرا طراحی هدر و فوتر دارن. شما توی یک قالب یاد بگیرین که چطوری هدر و فوتر طراحی کنین، تو قالب‌های دیگه خیلی راحت میتونین این کار رو انجام بدین. اصلا هدر چیه، فوتر چیه، اینا رو بهتون میگم. بعد میریم فهرست ها رو میسازیم و با فرم ها کار میکنیم. فرم توی سایت خیلی مهمه، یاد بگیریم که چجور فرم بسازیم. بعد از این قسمت وارد صفحه سازها میشیم. اول ویژوال کامپوزر، بعد المنتور. این دوتا رو به طور کامل بهتون یاد میدم. و قسمت بعدی مقدمات ساخت یک فروشگاه. کم کم دیگه داریم وارد پروژه میشیم. اول یاد بگیریم که فروشگاه چه چیزای احتیاج داره. یه سری تنظیمات داره قالب برای فروشگاه. بعد ووکامرس رو به طور کامل یاد میگیریم که وقتی وارد پروژه شدیم مشکل نداشته باشیم و حسابهای کاربری که توی فروشگاه داریم و یه سری افزونه‌هایی که احتیاج داریم. بعدش میریم یک فروشگاه مشابه دیجیکالا از ابتدا با هم میسازیم. بعد از اینکه دیجیکالا تمام شد وارد پروژه بعدی میشیم و سایت خبریمون رو با هم میسازیم. امیدوارم که توی این دوره تا انتها با من همراه باشین. هر جلسه که آموزش رو میبینین انجام بدین و این رو هم بگم که میتونین سوالاتتون رو، مشکلاتتون رو توی سایت قسمت پشتیبانی بپرسین. ما به همه سوالاتتون پاسخ میدیم، شما رو رها نمی‌کنیم. تا آخر دوره با شما همراه هستیم و با همدیگه سایت های مشابه دیجیکالا و یک سایت خبری مشابه رسام مدیا با هم میسازیم و شما بعد از اون میتونید وارد بازار کار میشین. من توی آموزش ها بهتون یاد میدم که چطور میتونید به صورت حتی فریلنسر کار کنین. سایت هایی که فریلنسری هست رو بهتون میگم، چطوری پروژه بگیرین، چطوری قرارداد ببندین. همه این آموزش ها توی این دوره به شما آموزش داده میشه. با من همراه باشین و وارد جلسه اول بشین. فعلا خدا نگهدار.